یه قسم دومی از صداقت همونیست که من و شما هممون میدونیم، صدق در زبان، در گفتاره، که بسیار مهم هستش. خدا رحمت کنه مرحوم آیت الله بهاءالدینی رو خیلی این حدیث رو میخوندن و خودشون عجیب نسبت به این حساس بودن. این حدیث رو میخوندن که تمام گناهان، بدیها، شرور توی یه خونه جمع شده که کلید شرابه. بعد روایتشو میخوندن که دروغ بدتر از شراب هستش. کلید بدیها. وقتی آدم دروغ بگه دیگه میفته رو سرازیری، دیگه ترمز از دستش در میره، دیگه تا کجا بره دیگه معلوم نیست. صداقت در گفتار. در روایت هستش که بسیاری از اهل عذاب به خاطر زبانشون تو جهنم هستن. اصلا حفظ زبان یه هنره که اگر کسی بتونه داشته باشه بالاترین هنرها رو داره. آدم حتی اگر گناه هم رو زبانش نباشه، حتی اگه نباشه، خوبه که کمتر حرف بزنه. امیرالمومنین فرمود من کسر کلامه کسر خطاؤه. هر کی زیاد حرف بزنه لغزشش هم بیشتره. طبیعی هست ماشین وقتی تو پارکینگ وایساده خیلی آسیب نداره، ولی وقتی راه افتاد آسیب پذیر میشه. وقتی تند رفت خطراش بیشتر میشه، وقتی خیلی تند رفت باز خطراش بیشتر میشه. این ماشین وقتی تو پارکینگ خودش باشه، تو دهان باشه، این زبان خیلی آسیب نداره، ولی وقتی راه افتاد وقت آسیب‌هاش شروع میشه. وقتی تند یعنی چی؟ یعنی زیاد حرف زد دیگه، خیلی حرف زیاد میزنه و به تعبیر خودمون گاهی موقع آدم خیلی وراجی میکنه. اون وقت ببینید هر چیزی رو زبانش میاد. غیبت میتونه بیاد، تهمت میتونه بیاد، زخم زبان میتونه بیاد، نیش زدن میتونه بیاد، دو به همزنی میتونه بیاد، شایعه پراکنی میتونه باشه. 20 گناه کبیره فقط از زبان میتونه سر بزنه. 20 گناه کبیره فقط و فقط از زبان میتونه سر بزنه. خدا رحمت کنه مرحوم علامه طباطبایی رو کسی ازش سوال کرد که آقا چیکار کنیم تو نماز حضور قلب داشته باشیم؟ ایشون فرمود که زبانتو حفظ بکن. کسی که زبانش زیاد کار بکنه معمولاً ذهنش و دلش شلوغ‌تره. وقتی زیاد حرف بزنه معمولاً شلوغ‌تر هست ذهنش و دلش. مرحوم علامه طباطبایی فرمودن که برای خلوت دلت کمتر حرف بزن. خودش اینجوری بود. خود مرحوم علامه طباطبایی کوهی از علم، اما در این حال ساکت میشست تا کسی ازش چیزی نمیپرسید، بی خودی خودشون نشون نمیداد. حالا بعضیا هستن کمترین چیزی بلدن فوری بخوان یه جوری به یه بهانه‌ای خودشون رو نشون بدن که ما چی بلدیم، چی میدونیم. زبان رو حفظ کرد